سلام و درود میگم خدمت همه دوستان و همراهان همیشگی ما. همه اشیا دارای ارتعاش هستند. هر چی رو که میبینید، میشنوید و لمس میکنید به دلیل اینکه پیوسته در حال جنبشه، ارتعاشی از خودش ساطع میکنه. اگرم به قدری به اون نزدیک بشید که در حوزه ارتعاشی اون قرار بگیرید، دونسته یا ندونسته تحت تأثیر ارتعاش اون قرار میگیرید. این قوانین در مورد حوزه فکرم صادقه. اگر سلول مغز مرتعش بشه، موجی از انرژی الکتریکی از خودش پراکنده میکنه که به دنبال مکانی برای مستقر شدنه. اگر شما در حوزه ارتعاش سلول‌های مغز کسی قرار بگیرید و در ارتعاش سلول‌های مغزتون با این فرد هماهنگ و سازگار باشید، ارتعاش فکری اون رو دریافت میکنید و این ارتعاش به صورت مثبت یا منفی روی ذهنتون تأثیر میگذاره. هر فکر یا احساسی دارای ارتعاشیه که قابل اندازه‌گیریه. این ارتعاشات اگر به اندازه کافی زیاد بشن، میتونن به نیروی مقصود و هدف متصل بشن. این مرحله موقعیت شیرینیه که شادی و نشاط رو در اون حس میکنید و زندگی رویاییتون به واقعیت تبدیل میشه. شاید دکتر ویندایر این مطلب رو به خوبی در کتابش به عنوان نیروی مقصود یا The Power of Intention به خوبی نشون داده. این که نمیتونید بعضی چیزها رو در درون خودتون ببینید، نتیجه این انتخابه که هر چیزی رو چطور در دنیای خودتون پردازش میکنید. شما بر اساس اون چی که در درون میبینید به دنیا مینگرید. اگر نتونید چیزی رو در درون خودتون ببینید، در دنیای پیرامون هم نمیتونید اون رو ببینید. اگر میدونستید که شما جلوه ای از روح جهانی مقصود هستید، اون رو میدیدید. شما سطح انرژیتون رو ورای وجود هر مانعی در اتصال با نیروی مقصود افزایش میدید. تنها چیزی که شما رو از هر چیز خوبی که دنیا براتون حفظ کرده محروم میکنه، ناسازگاری احساسی خود شماست. اگر موفق بشید این موضوع ساده رو درک کنید، موانعی رو که سر راه رسیدن به مقصود وجود داره از میون بر میدارید. برای جذب انرژی های مثبت اطرافتون و اتصال به نیروی مقصود، برخی نکات رو باید رعایت کنید. اول از همه نسبت به افکارتون آگاه باشید. یه جمله مشهور وجود داره که میگه افکار ماهیت خارجی به خودشون میگیرن، پس بهترین ها رو انتخاب کنید. هر فکری که به ذهن شما خطور میکنه بر شما اثر میگذاره. زمانی که مثبت و شاد و زنده فکر میکنید، این افکار ماهیت خارجی به خودشون میگیرن. این امر یک شبه اتفاق نمیفته. هر کدوم از ما با دیگری متفاوتیم. با یک فکر مثبت کوچیک شروع کنید و بعد همون رو ادامه بدید. زمانی که فکری منفی به ذهنتون خطور میکنه، برای اینکه به شما سری زده تشکر کنید و بعد اون رو بفرستید بره پی کارش. هرچه این کار رو بیشتر انجام بدید، بیشتر شاهد حضور افکار مثبت خواهید بود. جمله های مثبت و انرژیزا برای خودتون یادداشت کنید. اونها رو در فضاهایی قرار بدید که مدام جلوی چشم شما باشن و در طول روز اونها رو بخونید. اونها رو روی آینه حمام، روی یخچال یا روی داشبورد ماشینتون بچسبونید. هر وقت که یکی از اونها رو میبینید، اون رو سه بار در ذهن خودتون و یا بلند بخونید. نکته بعدی اینه که نسبت به غذایی که میخورید آگاه باشید. برخی غذاها دارای ارتعاش پایین و برخی دارای ارتعاش بالا هستند. اگر در غذایی که مصرف میکنید از مواد آفتکش استفاده شده باشه، باعث ضعیف‌تر شدن شما میشه. در مورد غذاهای مصنوعی و غذاهایی که با مواد شیمیایی فراوری شدن هم همین گونه است. میوه های ارگانیک، سبزیجات و آجیل، سویا و روغن زیتون خالص جزو غذاهای خوب و دارای ارتعاش بالا هستند. در لیست غذاهای با ارتعاش پایین، غلات، لبنیات و مواد قندی جای دارند. این مسئله در مورد همه انسان ها مستاق نداره. توجه دقیق به این که حین خوردن غذا و 2 ساعت بعد از خوردن اون چه احساسی دارید، تست درستیه. به این احساس توجه کنید. نکته بعدی اینه که از اون چه موسیقیتون به شما میگه آگاه باشید. اشعار نفرت، درد، خشونت، هیجان و ترس پیام هایی رو به ناخودآگاهتون میفرستن. اگر بخواید عشق رو جذب کنید،
به ترانه هایی در مورد عشقهای واقعی، پرحرارت و همیشگی گوش بدید. اگر به دنبال صلح هستید، به موسیقی های صلح و آرامش بخش گوش بدید. اگر میخواهید الکل زیادی بخورید، اتومبیلتون تصادف کنه، همسرتون به شما خیانت کنه و دعوا راه بندازید، به موسیقی های سطح پایین گوش بدید. میدونم که به صورت کلی توضیح دادم، اما فکر کنم متوجه منظورم شدید. در نکته بعدی میرسیم به این مورد که برای جذب انرژی مثبت از محیط خونتون آگاه باشید. شما بیشتر وقت خودتون رو در خونتون هستید که بر ارتعاش شما اثر میگذاره. ادعیه، نقاشی‌ها، عکس‌ها، کریستال‌ها، مجسمه‌ها، سنگ‌ها، مانتراها، کتاب‌ها، مجلات، گل و گیاهان، رنگ دیوارها و حتی چیدمان مبلمانتون همه ی انرژی تولید می‌کنن. انرژی خونتون رو با انتخاب فنگ شوی درست افزایش بدید. نکته بعدی اینه که از سطوح ارتعاش آشنایان، دوستان و خانوادتون مطلع باشید. میتونید سطوح انرژی خودتون رو با گذران وقت با افرادی که ارتعاش بالایی دارن افزایش بدید و انرژی مثبت بیشتری جذب کنید. اطراف خودتون رو با آدم‌هایی پر کنید که شما رو قدرتمندتر می‌کنن. اصول اخلاقی مشابه با شما دارن و ببینید که چقدر متحیر میشید. دوستانتون انعکاسی از شما هستن و از اونجایی که شما فوق‌العاده هستید، دوستانتون هم باید فوق‌العاده باشن. مورد آخر اینه که برای جذب انرژی مثبت، مهربانی و بخشش رو تمرین کنید. بخشش و گذشت نسبت به فردی که به شما صدمه زده، سخت‌ترین کاریه که در این فهرست لحاظش می‌کنید، اما یکی از مهمترین اونهاست. شما دیگه قربانی نیستید و کسی که حقی از شما ضایع کرده، قدرت شما رو سلب نکرده. افکار انتقام‌جویی ارتعاش کمی دارن و مانع جذب انرژی مثبت میشن، اما بخشش دارای ارتعاش بالاییه. افکار بخشش درباره شخصی در گذشته ارتعاش شما را افزایش میده. با افکار مثبت و جذب انرژی مثبت میتونید زندگیتون رو زیر و رو کنید. نظرات و پیشنهاداتتون رو در کامنت ها برامون بنویسید. ما همیشه منتظر شنیدن نظرات خوب شما عزیزان هستیم. این جمله رو یادتون باشه و خیلی خیلی خوب بهش فکر کنید. زندگی چیزی رو به ما میده که از درون هستیم، نه چیزی رو که میخوایم. پیروز و سربلند باشید.